فکر با این جواد بشه این پاد باشه. Настоящая русская женщина с сумочкой. ما تو ایران از این بازی‌ها نداریم که. خلاصه یاد گرفتم یکم. Они низкие какие-то. بله. تو ای. داشتم میافتادم. تو اینستاگرام و فیلم‌ها فقط می‌دیدیم همینجوری میرن. اینا ترسیدن. دوستان سلام. با یه ویدیوی دیگه داریم با این تیم و چند نفر دیگه هم اینجا الان می‌بینیشون. داریم میریم از این اسکیت‌ها سوار شیم. اسمش چیه؟ پاتیناژ اینا بهش میگن. لاش از شما من میگم اسکیت. و برعکس روزهای دیگه امروز هوا خیلی دماش تغییر کرده. ببینید همه جا خیس شده. معمولا منفی 15-20 دو نفرن تو ماشینن. نه بعد بریم. امیدوارم که این یخها آب نشده باشه که میخوایم این کار انجام بدیم. بریم داستان چیه. Привет, bro. Edward and Nika. معمولا اینجا هر روز هوا سرد تو زمستون. امروز مخصوصا دمای هوا یه ذره میگم اومد مثلا -2 شد. اصلا یه چیز غیر عادیه. بعد توی آسفالت تو خیابونا برف آب شده. حالا ما داریم میریم اینجا و استرسی که آیا برف آب شده یا نشده، ولی بعید میدونم چون تو یه روز این اتفاق نمیفته. حالا رسیدیم، الان بهتون نشون میدم. خب رسیدیم اینجا. داشتم میافتادم. اسکیت شروع شد. رسیده اسکیت. نمیدونم بازه یا نه. اونجا باید بریم. هیچکی نیست. فکر کنم امروز هوا در و داغون کر و کثیف شد. هیچکی نیست. ولی از همینجا میشه اسکیت کرد. زمین پامو این همه را اومدیم اینجا. یکی از این جاهای خیلی خوب و خفنه. بسته است. این حالت استادیوم همه میتونن به اینجا بشینن این بازی رو نگاه کنن. بذار ببینیم چی کار میکنیم. شاید جای دیگه باشه. بچه اونور دندرو پارکه، کنار زوپارک همین نوسپیس که خیلی تابستونش خوشگله، بیش از همه بزرگ و خوشگله. حالا ان شاءالله بلکه ایمان تابستون براتون یه ویدیو گذاشتم. You don't know what we have to do. خب اینجا که تعطیله. زنگ زدیم چند تا یه جا دیگه رو پیدا کردیم. رو گفت اینجا پر آدمه اصلا جا نداره. نه یعنی حالا بخوام بریم ببینیم. گفتم بریم حالا جا پیدا میکنیم. واسه یه ایرانی همیشه جا هست. به زور میریم خواهیم ساخت. اینا روستن. ما که ریس نیستیم. نمیدونن داستان چیه. حالا میرم اونجا دعوا را میندازم. من بیل میرم. من اسکیت استیدم. اومدیم خلاصی یه جا رو پیدا کردیم. اینجا مثل این که باز آدم هم داره اسکیت سواری میکنه. موهای منو یه جوری سوره. الان میرم جلو نشونتون میدم. اینا همه ما که هیچی بلد نیستیم. ما تو ایران از این بازی ها نداریم که. اینا ترسیدن. اینا که بلدن میگن اینجا مثل از این چیزا میخوریم، مثل کدو میخوری زمین میترکی. بذار نشونتون بدم. بنده وسط کباب هم اینجا مثل اینکه دارن. بریم کباب چی دارن. لازم داره بازی کنیم و همش چگه چیکمیم. خب سایز کفشا رو ببینیم. قطع میکنه. این دست انگوش منگوشت برینزی قطع میکنه.
I'm operator today. Don't fall. That's important. Don't fall. If you fall, you full wet. Nika, you have to teach me. Yes. Maybe we should do this. Take this stuff and white. Yes. Some guard for baby. We don't want this be bad memory for you. No, we will try. Edward, you check him this clothes good or not? Clean your clothes. Нет. Сильно, да? Ставля. Как будто бы они низкие какие-то, нет? باید پایینش رو صفر کنی این مچت آزاد باشه که یه موقع پاد نشکنه. Iman, here they will teach you. Okay. They will teach you hard like you teach them Muay Thai. Ah, yes. Dawa, strong. Iman, strong. Yes, now they will make for you very Now they are difficult. my coach. Yes. All angry they have for you, they will punish you. Okay. آقایی چجوری من رو این وایسم؟ Настоящая русская женщина. С сумочкой. That baby can go. Why you cannot? I need that. Дик, возьми его под руку. This is my life. Научились быстрее. Давай я схожу, Эдик, давай я схожу. He will bring for you baby guard. And I go to منو حاجی خیلی کار سختیه. الان یه ادوارد بیاره. He say he don't risk his life. یه بار افتادم دیدی؟ But do. از این گارده گفتم بیاره و نمیتونیم بریم که. آبروی آدم میره. یعنی ما تو ایران هیچی به ما یاد ندادن. من تو هر ورزشی به هر حال یه کارایی کردم. هیچی از این نمیدونم، یعنی اصلا نمیتونم وایسم. واقعا خیلی کار سختیه. یعنی وایسادنش هم سخته. چجوری میرن؟ تا حالا تو اینستاگرام و فیلم ها فقط میدیدیم همینجوری میرن. دوباره خوردم زمین. Champion, давай!
If they put some big money there, I cannot go take. I did. You see when I'm angry I can do it. خلاصه یاد گرفتم یکم. خیلی کار سختیه. بودا؟ Yeah, you have to adapt. I understand a little bit. If you don't do, you cannot do it. حتما باید انجام بدی. بی خیال زمین خوردن. بعد یاد میگیری. If you scared, cannot. فکر کن با این دعوات بشه این پاد باشه هیچ کار نمیشه سلام سرد داریم بخور We have another hour we really can be better you know but we're tired And what is your review, guys? I What really is- liked it. I also very like it For 100% I will try it one more time. If you go this you cannot I saw how to go with this chair Because you need to understand by yourself what you feel. yeah no first I don't know how you have to move then he show me how he moves then I understand and I learn from him and I have already read No, we fold. خب دوستان یه توضیح بدم اولش خیلی سخت بود ولی بعد کم کم آداپت میشی یعنی بعد چون واقعا ترس داره میخوری زمین من یکی دو بار خوردم زمین اون ترسم ریخت ارسلانم به همین صورت بعد آداپت میشی آره دیگه باید بری رو پات واقعا خیلی کار سختی من تا این کارو نکردم من یکی دو بار اسکی رفتم بعد تو ایران اونجا هم خوردم زمین داغون شدم بعد خیلی سال پیش مثلا شاید 20 سال پیش 17 سال پیش خیلی کوچولو بودم رفتم اسکی 2-3 بار زانوم هم اونجا زدم داغون کردم یه بار بعد کم کم این چوبا رو گرفتیم اونا خیلی کمک میکنن واسه آدمای آماتوره حالا دیگه میری رو پاد مثلا الان ادوارد بهم گفت واسه اولین بار
از هیچی بلد نبودی تا همین اندازه خیلی خوب بود. معمولا 2-3 جلسه میان تا اندازه این برن، چون معمولا همه ترس دارن. من یه لحظه به خودم گفتم آقا هر چی شد دیگه، یا میخورم دست و پام داغون میشه یا چی میگن یاد میگیرم دیگه. بعد تایم بدی هم هست. ما اینجایی که اومدیم الان آخرای زمستونه و میگم دمای هوا میاد اونجا خیلی سر میشه، یعنی حرفه‌ای‌ها باید برن، بعد اونا هم میخورن زمین تک و توک. دیدی هر سال میخوردن بعضی زمین خیلی اصلا آره. ولی معمولا که خیلی سرده یه ذره اون یخه سفتره، یعنی شما سرعت زیاد نمیگیری، میتونی خودتو کنترل کنی. لیز نیست. آره دقیقاً لیز نیست. آره متاسفانه الان که ما من کل زمستون هی گفتم این هفته بعد آخرش هم شد الان دیگه هم از این بعد نیست، چون دمای هوا دیگه از این بعد میاد پایین مثلا بالای صفر دیگه. به همین صورته من دیگه حرفه‌ای‌ها برن به درد ما نمیخوره و من خیلی خوشم اومد از این بازی. با اینکه 3-4 بار خوردم زمین کلا خیلی خوشم اومد. فکر میکنم 2-3 جلسه دیگه بیام قشنگ یاد میگیرن. حالا نه حرفه‌ای، یعنی دیگه بدون اون میتونی بدون اون عصا برم شبیه اینایی که با این واکرا میرن هنوز تو ماشین نشستم احساس میکنم این پامه میخوام این بریم برم. Okay guys, how was? Good or not? You like it? Good, like. What about you, Nika? Yes, me too. And what about me? You think I have? You have very good result. Yeah? For first time, yes. You know, it was honestly very difficult for me. And when you and Edward told me, like, don't scare, just go. And I decided to, like, doesn't matter if I fall or what, I just want to do it. Yes. Then I did it. Did you like this? Yeah, I like to come every week, but now already I think we cannot do that Yes. anymore because winter is finishing. Yes. What about you? Me, I'm cool. Да. I love too much. خب ارسلان نظر تو چیه؟ تو هم بگو نظر تو. خیلی حال داد، یعنی من حتما سال دیگه حتما میام دوباره تست میکنم. خیلی حال داد. آره واقعا حال میده. بعد همه جا هم هست. حالا مثلا ما اینجا اومدیم تو همه پارک‌ها یه همچین چیزی درست به میکنن. نظر من میدونی اگه کسی هم تا الان نرفته بره یه بار بخوره زمین، اون ترسه بریزه. آره واقعا یعنی ارزششو داره واقعا. ولی با این کمک‌ها باید اول بریم. اولش کار ما اول نگرفتیم، یعنی یه جورایی سخت بود. اولش با اون باکتورا، بعد اینا کمکمون کردن، دستمون رو گرفت. خیلی اگه اولش خودت تنها بری که این چیز نمیشود. خب دوستان داریم میریم یه غذا هم بخوریم با هم. حالا نمیدونم داره ما رو کجا میبره. دوستان اومدیم اینجا، حالا رستوران فکر کنم برگر اینا دارن. میخوام یه غذا هم بخوریم که روزمون رو تکمیل کنیم. از کتوکول افتادم، تازه هی میگذره بیشتر خسته میشم. میخوایم برگر بخوریم. همه نشستیم اینجا، متاسفانه موزیک هست کپی رایت میفته. دوستان این ویدیو رو اینجا به پایان میرسونم. امیدوارم خوشتون اومده باشه. متاسفانه جایی که رفتیم همه موزیک داشت، خیلی نتونستیم روی چیز صحبت کنیم. تا ویدیوی بعد شما رو به خدای بزرگ میسپارم. لایک و سابسکرایب یادتون نره. خداحافظ.